آیین زرتشت تاریخ طولانی و پرفراز و نشیبی را پشت سر گذاشته است. اما یکی از نقاط عطف این تاریخ با به قدرت رسیدن هخامنشیان رقم می‌خورد. شواهد تاریخی نشان می‌دهد این آیین هنگام به قدرت رسیدن کوروش یکی از چند دین موجود در ایران زمین بوده است. اما پس از آن به سرعت رشد می‌کند و تا 3 دهه بعد آنقدر با نفوذ می‌شود که داریوش در کتیبه بیستون به طور رسمی از خدای زرتشتیان به عنوان حامی شاهنشاه ایران یاد می‌کند. آشکار است که در این میان آرمان‌های زرتشتی نیز در تدوین و صورتبندی برنامه‌های فراگیر هخامنشیان تأثیر داشته است. از این رو روند زرتشتی شدن تدریجی ایران زمین تا 2 سده بعد همچنان ادامه می‌یابد تا آنکه در زمان اشکانیان در این سرزمین پهناور که زادگاه ادیان بسیاری بوده و هست، زرتشتیان از نظر شمار بر پیروان سایر ادیان برتری می‌یابند و این برتری عددی و نفوذ سیاسی و فرهنگی در زمان ساسانیان هم ادامه می‌یابد. اما با ظهور اسلام رفته رفته از شمار زرتشتیان و نفوذ سیاسی و فرهنگی آنها کاسته می شود. با این حال علی‌رغم اینکه امروز هیچ کشوری از این آیین حمایت نمی کند و شمار پیروان این دین نیز کم شمار است، اما هنوز زرتشتیگری به چند دلیل اهمیت فراوانی دارد. ابتدا آنکه آیین زرتشت نخستین دین یکتاپرست جهانگیر موفق است. 2 تجربه دیگری که تقریباً همزمان با آن شکل می‌گیرد به شکست می‌انجامد. یعنی آیین آتون که نخستین دین یکتاپرستانه جهان است و در سال 1370 پیش از میلاد توسط فرعون مصر تبلیغ می‌شده، ولی پس از مرگ وی از یادها می‌رود و دین یهود که ساختار یکتاپرستانه اش متأثر از آیین آتون بوده و تقریباً همزمان با زرتشتیگری تأسیس می شود. اما خیلی زود با آیین‌های بتپرستانه فینیقیه و فلسطین ترکیب شده و چهارچوب یکتاپرستانه اش را از دست می دهد. تا بعدتر که به پشتیبانی شاهان هخامنشی بازسازی شده و چه بسا اگر کوروشی نمی آمد و دولت هخامنشیانی تأسیس نمی شد، آن هم در تبعیدگاه بابلیش از بین می رفت. دوم اینکه آیین زرتشت نخستین دینی است که به پشتوانه‌ای برای یک دستگاه سیاسی سنجیده تبدیل می شود. بذرهای این آمیختگی دین و سیاست در زندگینامه زرتشت و متن‌های اوستایی به روشنی دیده می شود. اما به نظر می رسد که معمار این جنبه از زرتشتیگری در سیاست رسمی ایران داریوش بزرگ بوده است. کامیابی او در این زمینه چندان بزرگ بود که سیاستش در تمام دوران هخامنشی و بعدها در دوران ساسانی با شدت تعقیب می شود و بعدها توسط دولت روم در مورد مسیحیت، دولت اموی و عباسی در مورد اسلام و دولت صفوی در مورد شیعیگری مورد اقتباس قرار می گیرد. سوم اینکه بخش مهمی از الهیات مرسوم امروز دنیا برای نخستین بار توسط آیین زرتشت معرفی شده است. مفاهیمی مانند رستاخیز، داوری روز واپسین، ظهور ناجی در آخرالزمان، وجود شیطان، جهنم و بهشت، آزمون نهایی روز واپسین، عبور از پل چینوت و سلسله مراتب تشکیل شده از یک خدای یگانه و مجموعه ای از فرشتگان به همراه یک دستگاه اخلاقی فراگیر و جهان شمول برای نخستین بار در این دین با هم ترکیب شدند. و از سوی دیگر آیین زرتشتی نخستین دین اخلاقی هم هست. یعنی اولین دینی است که خدای آن از انجام کارهای بد تطهیر شده و فقط نیکی می کند. به این ترتیب دین زرتشت آیینی بسیار مهم و کلیدی است که وارسی آن برای فهم تاریخ ایران زمین و کل تاریخ فرهنگ در قلمرو میانی ضرورت دارد و وظیفه ما به عنوان میراثدار این گنجینه بزرگ آن است که با جدیت و به روشی علمی و به دور از پیش‌داوری در فهم و شناخت این آیین کهن بکوشیم تا به درکی عمیق‌تر از خود
به عنوان یک ایرانی دست یابیم. و در ضمن هر آنچه از این آموزه ها به ما برای ساختن هویتی امروزین و انسانی مستحکم و پویا کمک می‌کند، بیدرنگ استفاده کنیم.